علامه ابن قیم جوزی رحمه الله یه مثال قشنگی داره. از شاگردش پرسید، گفت شاگرد عزیزم، گفت بله، گفت اگر در یک بیابانی بری چند تا سگ از یک گله جدا بشه به سمت تو حمله بکنه چه میکنی؟ گفت میزنمش. گفت چطور میزنی؟ گفت چوب بر میدارم، گفت اونا 7-8-10 تاست. گفت اینو میزنم تا اون بخواد حمله کنه، اونو میزنم تا اون بخواد حمله کنه، اینو میزنم، میزنمشو، بالاخره نمیذارم. گفت پسرم اشتباه میکنی. چرا؟ چون اولا که معلوم نیست موفق بشی یا نشی، چون یکی رو بزنی 10 تا دیگه حمله میکنه. ثانیا گیرم موفق بشی خیلی باید هزینه و انرژی باید صرف کنی. گفت چه کار کنم؟ گفت بهترین راه اینه که چوپان رو صدا بکنی که آی چوپان، آی چوپان، من ضعیفم، من نادارم، من ناچارم، این سگهای خودتو از من دور کن. چوپانم میگه بیا پیش خودم. ابن قیم جوزی به شاگردش گفت، گفت عزیز من، امروز سگهای زیادی برای دریدن ایمان من و شما حمله میکنه. هر چقدر تلاش کنی که اینو اینو اونو اونو افریت جن رو، شیاطین رو، انس رو، نفس رو، دنیا رو، هوا رو، هوس رو، همه رو یکی یکی از بین ببری، یکی دیگه حمله میکنه. تنها راه اینه چی؟ جز به خلوتگاه حق آرام نیست. الله رو فرا بخوانی که ای الله، من ضعیفم، من ناتوانم، جلوی این سگها رو خودت بگیر، جلوی این اهریمنها رو خودت بگیر، این دیوهای جنی و انسی رو خودت کنترل کن، وگرنه از توان و قدرت من خارج. این تنها راهه. ففروا الى الله، ففروا الى الله، نمیگه بیایید به سمت الله، باید فرار کنید. گرچه رخنه نیست عالم را پلی، خیره یوسف وار میباید، باید فرار کرد از انسان، باید دوید برای نجات از مشکلات. و الا ما تو این وادی گیر میکنیم، دیگه نمیتونیم، واقعا مشکلات ما رو از پای در میاره.